یه بحث جنجالی که بین مهاجرین همیشه وجود داره اینه که آمریکا، اروپا یا کانادا. از نظر من کلا جای بهتر برای همه مهاجرین وجود نداره. در واقع جای بهتر رو شرایط شما مشخص میکنه، شرایط تحصیلیتون، شرایط مالیتون، اهدافی که تو زندگیتون دارین. به خاطر همین یه نسخه کلی برای همه نمیشه پیچید. نمیشه گفت که شما اگه به این مقصد برین حتما موفق خواهید شد و از زندگیتون راضی خواهید بود. برای مثال من چون خودم یه مدت اروپا زندگی میکردم، الان کانادا زندگی میکنم و رفت و آمدم با آمریکا زیاد داشتم، میتونم این سه تا رو مقایسه کنم. اروپا به صورت کلی، اروپا حالا نکات مثبتی که داره، به ایران نزدیک هستش. برای کسایی که با ایران بیزینس میکنن یا رفت و آمدشون به ایران زیاده، اروپا نزدیکه و راحت میتونن برن و بیان. نکته مثبت دیگه ای که داره، ورک لایف بالانس خوبی داره، کلا سیستم سوسیالیستی داره و کیفیت زندگی آدما براشون از کارشون اهمیتش بیشتره. به خاطر همین فشار کاری توش کمه، وکیشن‌ها زیاده. نکات بعدش اینه که عموما نجات پرست هستن. خود کشور تو کشور اروپایی نجات پرست تر از آمریکا و کانادا هستن. تو سال اخیر بهتر شده چون مهاجر بیشتر دیدن، باهاشون یکم کنار اومدن، ولی به صورت کلی مهاجر پذیر اونقدر نیستن و پیشرفت برای مهاجرین یکم سخت‌تره که بخوام به مدارج بالای شغلی خودشون برسن. نکته دیگه این که توی اروپا به صورت کلی خیلی از آدما به لحاظ اقتصادی تو سطح همدیگه قرار میگیرن. یعنی ممکنه درآمد یه مهندس تو خیلی از کشوراش با درآمد یه دونه آرایشگر مساوی باشه و این قضیه کسایی که حالا تحصیلات خوبی داشتن یا تلاش زیادی کردن رو ناراحت بکنه. از خودشون سوال کنن که من برای چی باید انقدر کار بکنم که در نهایت درآمدم خیلی متفاوت نباشه از یه آدم دیگه. و اینکه مخصوصا توی کره دانتان، تو دانتانای شهرهای بزرگشون خیلی از خونه ها کوچیک و قدیمی هستن. قدیمی مثلا ممکن 100 سال 150 سال قدمت اون خونه است. برای خیلی از کسایی که میرن، خیلی از دانشجوهایی که میرن، واقعا انقدر بعضی از این خونه ها کوچیک و شرایطش بده که برای ماهایی که حالا از ایران اومدیم و کلا یکم شرایط خونه ها لوکس داره، این ممکنه زننده باشه، ممکنه یکم تو ذوق آدما بزنه. خب بیایم سراغ کانادا. کانادا به صورت کلی آدما لارج‌تر زندگی میکنن از اروپا. اگه از مرکز شهر دور باشن، از وسایل نقلیه عمومی کمتر استفاده میشه. مثلا میدونیم که تو خیلی از شهرهای اروپایی مردم ممکنه با دوچرخه این ور اون ور برن، پیاده این ور اون ور برن، خیلی از اتوبوس و مترو استفاده کنن. تو کانادا اینو یکم کمتر میبینین. بعضی از خانواده‌هایی که خارج از مرکز شهر هستن ممکنه 2 تا 3 تا ماشین داشته باشن برای اینکه این ور اون ور برن. سیستم مهاجرتی فوق العاده خوبی داره برای مهاجرین. میتونن خیلی راحت اقامتشون و پاسپورتشون رو بگیرن در مقایسه با اروپا و آمریکا. مهاجر پذیر، کلا نجات پرستی توش خیلی کم دیده میشه. نکته بعدی که کانادا داره، آب و هوای خوبی نداره. یعنی به صورت کلی زمستونای سرد و طولانی داره. به جز منطقه BC سمت ونکوور، اکثر جاهای کانادا زیاد آب و هوای خوبی نداره و این یه نکته منفیه براش. کانادا به صورت کلی توی شهرهای بزرگش همه محلا یه متوسط خوبی رو دارن. یعنی ممکنه مثلا کم پیش میاد شما برین توی محله‌ای و ببینین همه خونه ها داغونن یا همه آدما خیلی داغون هستن، شرایط خوبی ندارن. به صورت کلی متوسط خیلی خوبی همه جای کانادا رعایت شده. سیستمش در مقایسه با سیستم اروپا سیستم سرمایه داری تریه، فشار کاری توش بیشتره، ولی خب در عین حال هم آدما با کار کردن بیشتر میتونن پیشرفت شغلی و پیشرفت اقتصادی بهتری داشته باشن. میرسیم به آمریکا. خب اگر در زمینه تحصیلی خودتون یا در زمینه کاریتون خیلی جزء درصد آدمای تاپ هستین، احتمالاً آمریکا میتونه جای بهتری برای شما باشه نسبت به اروپا و کانادا. سقف پیشرفت تو آمریکا خیلی بالاتره، ولی متناسب با همون فشار کاری توش بیشتره، رقابت توش زیاده و اینکه کاملا در مقابل اروپا قرار داره که اونا که سوسیالیست هستن، اینور کاملا سرمایه‌داریه و اینکه کار اولویت اصلی زندگی شماست. ولی خب هر چقدر هم که تلاش بکنین احتمالا میتونین بیشتر توی آمریکا پیشرفت بکنین. اگه بیزینسی داشته باشین توی آمریکا، جامعه هدف بزرگی دارین، 300 میلیون جمعیت داره،
مقایسهش کنین با کانادایی که 40 میلیون جمعیت داره، احتمالا شما در واقع موقعیت‌های خیلی بیشتری توی آمریکا خواهین داشت. آمریکا امنیت خیلی خوبی نداره. مشکلاتی که داره یکی اینه کلا سیستم مهاجرتی توش خیلی راحت نیست مثل کانادا. در زمینه نژاد پرستی متفاوت توی ایالت‌های مختلف. بعضی از ایالت‌های پروگرسیوشون مثلا کالیفرنیا شرایط بهتره، خیلی نژاد پرست نیستن. بعضی از ایالت هم وجود داره که برای مهاجرین خیلی خوب نیستن، یعنی برخورد خیلی خوبی ممکنه با مهاجرین نشه. و نکته دیگه در مورد آمریکا در مقایسه با کانادا آب و هوای خیلی بهتری داره، تنوع آب و هوایی داره توی ایالت‌های مختلف. یعنی شما اگه برای مسافرت یا همینطوری جابجا بشین بین ایالت‌های مختلف آمریکا، این تنوع رو میتونید ببینید و این خب جذاب‌تر هستش توی آمریکا. یه مشکل دیگه هم که داره برای کسایی که با ایران در واقع یه کاری دارن که با ایران انجامش میدن، برای بیزینس کردن با ایران خوب نیست، به خاطر تحریمایی که وجود داره نقل و انتقال پول توش سخته در مقایسه با کانادا و اروپا. به صورت کلی این ویدیو رو من گرفتم که بگم به نظر من جای ایدئال برای همه وجود نداره، متناسب با شرایط خودتون وقت بذارین و اگر گزینه‌های مختلفی دارین وقت بذارین و تحقیق کنین و بعد در واقع تصمیم بگیرین که کجا برین. اینکه شما مهاجرت بکنین به خودی خود ضامن پیشرفت شما نیست. خیلی از آدمایی بودن که با این منطق که فقط از ایران برم هر جا باشه خوبه مهاجرت کردن و شرایطشون حتی به مراتب بدتر از شرایطشون تو ایران شده. خلاصه اینکه قبل از اینکه بار و بندیلتون رو جمع بکنین یه تحقیق مختصری بکنین و بعد تصمیم بگیرین که کجا میخواین برین. موفق باشین.